و هر کی بر رساله پیامبر صلی الله علیه و سلم کافر شود، به درستی که به تمامی رساله های پیش از محمد صلی الله علیه و سلم نیز کافر شده است. یا برعکس، هر کسی که با چیزی از آن کتاب هایی که بر پیامبران پیشین نازل کرده است کافر شود، به درستی که به تمام کتاب ها کافر شده است. بسم الله. و نرى ان من كفر برساله محمد صلی الله علیه و سلم الى الناس جميعا فقد كفر بجميع الرسل. به درستی که هر کس که بر رساله پیامبر صلی الله علیه و سلم کافر شود، کافر بورزد، به درستی که به تمام پیامبران کافر شده است. حتی برسوله الذي يزعم انه مؤمن به، حتی با آن رسولانی که گمان میکند که به آن ایمان دارد، به آن کافر شده است یا که از دعوی پیروی آن را میکند. از قول الله سبحانه و تعالی کذبت قوم نوح مرسلین، به درستی که قوم نوح رسولان را دروغ شمردند، در حالی که آنها فقط نوح را دروغ شمرده بودند. و هر کی بر رساله پیامبر صلی الله علیه و سلم کافر شود، به درستی که به تمام رسولان کافر شده است. و هر کی اگر به عموم رساله های پیامبران اگر کافر شد، به درستی که تمام پیامبران را قبول نکرده است و کافر شده است. رساله پیامبر به تمامی مردم است و کسی که اگر این اصل رساله را اگر که انکار کرد، قبول نکرد، به درستی که تمام رساله های پیشین را نیز عموم این رساله را تکذیب شمرده و دروغ شمرده و کافر شده است. و هر کس که اگر بر این رساله محمد صلی الله علیه و سلم ایمان آورد، به درستی که به تمام رساله های پیشین هم از پیامبران هم از رسولان ایمان آورده است. یعنی آن کسانی که ایمانی بر عیسی دارند، ایمانی بر موسی دارند، ایمانی بر عزیر دارند و غیر از پیامبران دارند، برای ویها لازم و حتمی است که این رسول محمد صلی الله علیه و سلم را نیز قبول نمایند. اگر قبول نکردند، پس گمان آنها، زعم آنها باطل است و پیروی آنها پیروان دروغین است. و نیز هر کسی که دعوا نماید که من پیرو محمد صلی الله علیه و سلم هستم، اما عیسی، موسی و غیر از اینا اگر قبول نکرد، دعوای وی دروغین است و وی کافر و مشرک است. الله میفرماید یا بنی اسرائیل انی رسول الله الیکم جمیعا، ای مردم، ای بنی اسرائیل، به درستی که من رسول الله هستم بر سوی شمایان، الیکم مصدقا لما بین یدی، تصدیق کننده آنچه که در نزد من است از تورات، و بشارت دهنده هستم بر رسولی که می آید اسم وی احمد است. بشارت دهنده بود عیسی علیه السلام که شخصیت می آید، پیامبر برجسته می آید، رسول عظیم می آید که نام وی محمد است. هر کی این را قبول نکرد، پس وی کافر مشرک است. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبین، هنگامی که پیامبر صلی الله علیه و سلم هدایت را آورد، حجت را آورد، گفتند این ساحر است. العیاذ بالله، بر محمد کافر شدند. الله فرمود کذبت قوم نوح مرسلین، قوم نوح رسولان را تکذیب کردند، دروغ شمردند، در حالی که قوم نوح جز نوح کسی دیگر را دروغ نشمردند. تکذیب کردن یک پیامبر تکذیب کردن تمام پیامبران است. قبول نکردن چیزی از رساله محمد صلی الله علیه و سلم قبول نکردن تمام پیامبران است. و اون تکذیبی که بر نوح علیه السلام کردند، عدم قبول نکردن رساله نوح علیه السلام، تکذیب آنها بر تمام رسولان بود. ان الذين يكفرون بالله ورسوله، به درستی که آن کسانی که به الله و رسول الله کافر میشوند، و یریدون ان یفرقوا بین الله و رسوله، میخوان بین الله و رسول الله تفریق جویی نمایند. و یقولون نؤمن ببعض، میگویند ما با بعضی از رسولان ایمان میوریم، و نکفر ببعض، و بعضی از آنها کافر میشویم. و یریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا، میخوان بین این یک راه را پیدا نمایند. اولئک هم الکافرون حقا، به درستی که اینها کافران حقیقی هستند. و اعتدنا للکافرین عذابا مهینا، به درستی که از برای کافران یک عذاب دردناک آماده کرده ایم. به الله ایمان می آورند، به بعضی از رسولان ایمان می آورند، یک چیز در بین رسولان تفریقه جویی میکنند، بعضی از آنها را قبول میکنند، بعضی از آنها دیگر را قبول نمیکنند. و همه این بیانگر آن است که تکذیب شمردن بعضی از رسولان، تکذیب شمردن به جمیع رسولان است. و هر کی اگر به بعضی از رسولان ایمان آورد و به بعضی از آنها ایمان نآورد، به درستی که به جمیع رسولان ایمان نآورده است. و این در برگیرنده آن است که اگر هر کسی که به بعض از شریعت ایمان بیاورد و به بعض دیگر ایمان نآورد، وی مؤمن است. چگونه که انسان بر فرضیت نماز اقرار نماید، ایمان بیاورد، اما فرضیت زکات را انکار نماید، یا اینکه فرضیت بعضی از احکام را ایمان بیاورد و بعض دیگر را کافر شود، به درستی که وی کافر است.
به جمیع رساله کفر ورزیده است اگرچند به یکی از آنها کفر ورزده باشد. الله می‌فرماید افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض، آیا با بعضی از کتاب ایمان می‌آورید و با بعضی دیگر کافر می‌شوید؟ فما جزاء من یفعل ذلك منکم الا خزي فی الحیاة الدنیا، و جزای آن کسانی که به بعضی از کتاب ایمان می‌آورند و بعضی دیگر کافر می‌شوند جز خاری و ضریری در این دنیا چیز دیگری نیست. و همچنین اعتقاد نمایند جایز حلال شمردن حکم به غیر ما انزل الله را یک قانون قرار بدهند که مردم به سوی او در وقت در نزاع کشمکشی روی بیارند و به سوی کتاب الله و سنت رسول صلی الله علیه و سلم باز نگردند. با سپس نماز میگذارند، روزه میدارند، زکات میدهند. میگوییم بر آنها، شیخ میفرماید اینه کافر به سوی کافر است اگر چند روزه میدارد، نماز بگذارد و گمان نماید که وای مسلمان است، چون که وای به بعض از رسالت ایمان آورد به بعض دیگر کافر شد. سبحانك اللهم وبحمدك واشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليه.